دوستان و عزیزان در خدمتون هستم برای فال روزانمون. امیدوارم در هر کجا که هستین حال دلتون خوبه خوب باشه. دوستان عزیز، مثل همیشه خوش آمد میگم به عزیزانی که تازه عضو کانال شدن. خیلی خوش آمدین و من مثل همیشه سپاسگزار و قدرشناس تمام زحمات شما سروران یاران کانال هستم. ببینیم چه خبر است در انرژی های شما و اولین کارت هایی که با شما همراهی میکنه از نظر هیجانی چه کارتی هستش. من اپ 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 دیگه کارت ها خیلی میخوان دیگه کارت ها خودشون هیجانی شده. خب ببینیم اولین کارت چه کارتی هست. دوستان اپ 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 دوتا کارت افتاد، بهتون گفتم خیلی هیجانی شدن. دوتا کارت هست، دوتا، یکی که اوکی یه مقدار بی انگیزه هستم، بی حس و حال هستم، ولی اطمینان دارم، میدونی آرام هستم، بی انگیزه هستم ولی آرام هستم. خب ببینیم کارت های بعدی رو با هم دیگه چه کارت های دیگه میتونیم استفاده کنیم برای خواندن انرژی های شما. خب کارت بعدی بازم آرامش. آرامش اینجا، آرامش بار دوم داره میاد. پس ببینین، ولی اینکه مسئله ای هستش که شما یه مقدار دیدین یه وقتای بیحال هستین، ولی ها اوکی احتیاج رو به آرامش دارم و آرامش داره سراغم میاد تا اینکه دو مرتبه باتری رو شارژ کنم و اینکه به قولم برم به سمت مسائل جدید زندگیم، یا اینکه برم به حال یک جرعه انرژی به هم وارد بشه. خب ببینیم از کارتای سبز استفاده میکنم. ببینیم کارتای سبز بهتون چی میگن. خب دو تا کارت اینجا افتاد. اوکی، برقراری تعادل. دوستان عزیز، یک سریاتون دارم میبینم که الان دیگه تصمیم گرفتم برای آرامش خودم، این من هستم که زندگیمو دست میگیرم و حتی در ارتباط با دیگران، و این من هستم که انتخاب میکنم با کی رفت آمد داشته باشم، چه کار کنم، چه چیزی رو به چه کسی بدم و چه چیزی رو به چه کسی ندم. عزیزان پس اینجا یک آرامش میبینم، یک باشه که حس و حال این رو ندارم که بخوام همه رو از خودم، در واقع این بی انگیزگی میتونه این باشه، حس و حال این ندارم که بخوام همه رو از خودم راضی نگه دارم، بلکه دارم میبینم که مسائل متعادل میشن و من هم متعادل رفتار میکنم و جایگاه خودم رو مشخص میکنم. حالا این مشخص کردن جایگاه ممکن است در یک مسئله کاری باشه، در یک مسئله روابطی باشه، در یک مسئله شراکتی باشه، هر چیزی ممکن هست باشه دوستان. خب از کارت های بعد استفاده میکنم. بالاخره کارت اینجا افتاد و کارت بعدی حرف از جذابیت میزنه. ببینید این هر چقدر اینجا دارم اینم که انگیزه نداشته، اینجا دارین انگیزه خودتون رو به دست میارین. حالا جذابیت ممکن استش که در مورد روابط احساسی هم وجود داشته باشه، ولی که زندگی احساسیتون رو دارین دستتون میگیرین، یا شما هستین که تعیین میکنین، یا شخص مورد نظر شما هستش که داره مسائل رو تعیین میکنه. منظور از تعیین کردن، منظور جبران کردن هستش دوستان. اوکی، یه سری چیزها رو میخواد جبران کنه. خب من کارت این دکوراسیون رو باز هم یه مقدار هلش میدم این ورتر. ببینیم کارت های بعدی رو دوستان عزیز. خب کارت بعدی رها کردن. خودتون رو رها میکنین، خودتون رو ببین تغییر کردین. در واقع اینجا من دیگه تغییر کردم، اون آدم قبلی نیستم که بخوام دنبال خیلی از مسائل بدوام. این کاملا این خط این حرف رو بمیزنه، من دنبال مسائل نمیدوام. مسائل ببین با آرامش و تو معنی نه، وقتی که من کارهامو درست انجام بدم مسائلم به همه صورت وارد چی میشن، وارد یک تعادل میشن. خب کارت های اینجا هستم و ببینیم کارت های بعد بهتون چی میگن. من از کارت های خرد یا درایت از این اوراکل ها استفاده میکنم. ببینیم این اوراکل ها بهتون چی میگن در ارتباط با انرژی شما چه خبر هست.
انرژی که با شما هست میگه که احترام به مراحل، هر چیزی که هست دوستان یک سریاتون پذیرفتین که زندگی شما، هدف شما، هر چیزی که در اون هستین هر مرحله خودش رو داره، هر مرحلهش رو باید طی کنه و من دارم میبینم شما هم پله به پله دارین جلو میرین توی زندگی، توی هر مسئله‌ای که در اون هستین. خب و ما بریم ببینیم در ارتباط با مسئله‌ای که داره به سمتتون میاد، انرژی مثبت خانه شما، حالا یا واقعا مسئله مسکونی خوبی داره به سمتتون میاد دوستان، یا اینکه به هر حال یک حس باز هم آرامشی که اون بالا هم دیدیم داره به سمتتون میاد. و چالش شما این هستش که اینقدر خیال پردازی بی خود شاید نکنید. خب اوکی، بسیار عالی و خوب. واقعیت رو ببینین، در سراب نباشین، همه اینها مهم هستن. من از تاروت استفاده میکنم، ببینیم حضرت تاروت علیه السلام چه چیزی برامون داره برای گفتن و بیان. خب با هم دیگه ببینیم در مسئله احساسی برای شما. در ارتباط با مسئله احساسی عزیزان دل، اینجا برای یک سریاتون خیلی خوب دارم اینم. حالا من کارتای دیگر رو میریزم برای که با یک گل بهار نمیشه. خب کارت بعدی، واو، دوستان زندگی احساسی خیلی از شماها، حالا در ارتباط با خانوادتون، خودتون، هر چیزی که هست دوستان، به یک تعادل داره میرسه همون جوری که دلتون میخواد. خب قدرت در دست شما هستش، همون جوری که دلم میخواد زندگی احساسی من داره به تعادل میرسه. در ارتباط با مسائل کاری شما دوستان، رسیدن به یک دوره جدید و موفقیت دارم میبینم. کار شما ممکن هستش که دور و بر شما این روزها دورو براتون آدم زیاد باشه و این مسئله یه مقدار شما رو خسته کنه. پیروزی درون هست ولی خستگی هم درون هست. یک آرکان ماژور دیگه، تاروت کبیر دیگه که پیشرفت میکنه. با وجود خستگی هم دارم پیشرفت میکنم و در راه موفقیت هستم، حرکت دارم اینجا میبینم دوستان. برای یه سری احتمال جابجایی کاری هم وجود داره، مثل میمونه که برای یه سری دوره شما یک جایی به پایان رسیده، حالا میتونه تحصیلی باشه، میتونه کاری باشه، میتونه حقوق قضایی باشه، به یک دوره جدیدی که در اون دارم میمونم خستگی ها رو میذارم پشت سر و اینکه حرکت میکنم. در ارتباط با مسائل مالی، زندگی مالیتون کاملا دستتون هست، باش فکر میکنین و درست عمل میکنین و پر از انگیزه هستین و روش کار میکنین و با شور و شعف و انگیزه کارها رو انجام میدین. و کارت آخر دوستان عزیز، حرف از این میزنه که مطالعه میکنم، نگاه میکنم، فکر میکنم، دقت میکنم، سر از یک سری از مسائل در میارم و نمیخوام احساسی عمل کنم در دامنه مادی. خب ببینیم که کارت های دیگه، کارت احساسی به شما چه چیزی رو میگه. اپ اپ اپ. از کارت احساسی استفاده میکنم. اولین کارتی که افتاد میگه یک مکالمه قلب به قلب و کارت بعدی بهتون میگه که بهترین هستش که دوست داشته باشیم. همونجور که گفتم مسائل احساسی شما برای سریاتون دوستان، هر چیزی که به هیجانات شما بستگی داره، داره وارد یک تعادل میشه و اینکه دارم اینا که برای یک سریا حالا یا میشینین حرفم رو رک و راست میزنم به شخصی و اینکه اتمام حجت میکنم، ولی با مهربانی، با به قول معروف بدون هیجانات زیاده از حد. و به خاطر چی؟ برای که دلم میخواد زندگی احساسیم درست باشه. این بهتر استش که دوست داشته باشم، در واقع دلم میخواد زندگی احساسی درست داشته باشم، پس آنچه که میتونم با مکالمه درست اون رو درست میکنم. خب بریم ببینیم در ارتباط با حتی یه وقتای مکالمه درست با خودم، نه اینکه خودم اونجا جوردک زشت جا بزنم. خب
ببینم در ارتباط با یین مقدس، شما دوست عزیزی که دارید نگاه میکنین، خانم یا آقا باشین، قربانی. من میدونم که من خودم رو قربانی کردم و این من هستم که انتخاب میکنم و این گونه مسئله نگاه میکنم. و کارت بعدی میگه که من میخوام تو رو برای خودم نگه دارم و نمیخوام که تو جای دیگه بری. این در واقع قطبهای به قول معروف یین اکابری هایی هستن که در همون حس و حال قربانی بودن خودشون رو نگه داشتن و اینکه نمیخوان نگاه و نظر خودشون رو عوض کنن. در واقع این نه اینکه شخص مورد نظرشون رو در یک به قول معروف قفس انداختن، بلکه این خود روح خودشون رو در یک قفس انداختن دوستان. و همینجوری هستش که حس قربانی بودن رو مدام دارن. ولی یک سری از افراد هستن دوستان، یکی بنزین زندگیشون، سوخت زندگیشون این حس قربانی بودن هستش. آدم خسته میشه وقتی باشون حرف میزنه، همیشه قربانی هستن، قربانی یک مسئله هستن. من قربانی این بودم، اون این کار کرد، اون کار کرد، این فلان کرد، این بهمان کرد. خب ببینیم که در ارتباط با یانگ موتوریک چه خبر هست دوستان. خب یانگ موتوری میگه که سبک، خب خدا کنه سبک باشه، اینقدر سنگین نباشه که با جرثقیل حرکتش بدن، و آزاد، سبک و آزاد. واو، یک کف محکم برای یانگ بزنیم. میگه چه حرفی میزنم؟ میگه من دوست دارم سبک باشم و دوست دارم که بخندم با تو. و بعدی میگه که من خودم رو آزاد کردم از همه ترس ها و من یک شخص جدیدی هستم. خود از ذهنش بشنم، ما براش همچون آرزویی داریم سبک باشه که نیم جرثقیل همیشه کرایه کنیم، خرجمون بریم بالا، بخوایم تکونش بدیم، بکسلش کنیم. البته ما جرثقیل به این جا به جاش نمی کنیم، بلکه جرثقیل احساسات خودمون رو باهاش جابجا میکنیم که به یانگ متصل هست. حالا میگه خودم سبک شدم دیگه و اینکه آزاد هستم، یه شخص جدیدی شدم. خب و نوبتی هم که باشه دوستان عزیز، ببینیم که کارت های شخص مورد نظر شما پیامشون چه چیزی هست و چه حرفی رو میزنن. خب میگه که من پشیمان هستم و اینکه شرایطمون اگر قرار بود یه جور دیگه باشه، متفاوت باشه، کار دیگه رو انجام میدادم و اگر تنها بتونیم همه چیز رو عوض کنیم. خب اینم از این نقطه سر خط. و اما ببینیم که نیت شما عزیزان دل، لطفاً نیت کنین تا من یک کارت برای نیت شما بکشم. نیتتون همیشه، هر شب بهتون میگم، هر شب یکی نباشه، لطفا یه نیت کنید تا من یک کارت براتون بکشم. خب کارتی که اینجا در اومد جواب شما بله هستش دوستان، برای هر چیزی که کشیدیم، برای فقط احساسی متوسط هست، وگرنه برای بقیه چیزا عالی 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 هستش. و اما در ارتباط با نیت شما، توصیه که کارت ها برای شما دارن دوستان عزیز، میگه حقیقت رو بگید اوکی. و خودتون رو در دست به دست خدا بسپارید، خودتون رو رها کنید، یک مقداری معتقد باشید. و اما ببینیم که فرشتگان مقرب چه پیامی براتون دارن، یا فرشتگان به طور به صورت کلی چه پیامی برای شما دارن دوستان. خب میگه که پتانسیل آفرینش به صورت طبیعی تو بی نهایت خلاق هستی و تو یک اقیانوسی از خلاقیت هستی که منتظر است که از درون تو جاری بشه. خودت رو آزاد کن و خواسته قلبی خودت رو بیان کن. و ما عزیزان از دست رفتمون، در گذشتگانمون دوستان، ببینیم چی بهتون میگم. تنهایی خیلی حضور داره و باعث میشه که جلوی من رو و روی تو سنگینی میکنه و اینکه نمیذاره که تو پیشرفت کنی. مهم هستش که تو یک زندگی اجتماعی شکوفا داشته باشی. اجتناب نکن از اینکه بیرون بری تنها یا چند نفری. هر روز
از شخصی احوال شخصی رو بپرس، از نزدیکانت و احساسات خودت رو بیان کن و خودت رو به سمت دیگران باز کن، گشوده باش. روح تمام عزیزان از دست رفتمون در شادی و آرامش باشه. عزیزان دل، این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز و روزگار خوش دوستان، و تا فال دیگه خدا نگهدار.